اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قوما بیننده عزیزا. امید منم در هر سری دنیا هستین بلی لبایشم خنده باشه و همیشه قدی خوشحال زندگی تیر کنین. دوستا قوما مو این دفعه بازم در خدمت شما حاضر هستیم. در خانه یکی از قوما آمدیم که نیازمندی کمک است برای علاج. خب قوما اینا کسته مریضیش کسته، اینا کمرش مسئله داره اور دورگی کمرش کسته بندیش کده از او خاطر کسته اینا کسته پایش درد میگره اور میتر کسته مثلا مسائلش زیاد شده. اینا کسته خودشی در کانکوله کار مونه اور 4 اولاد داره در خانه کرایی میشه دیگه. اینا از خاطر ازی کسته که علاجشونه صرف عمل خود دوباره استادشونه برای چی کار کده بیتنه اولادای خیالشش تا بیتنه دیگه. بلده ازی کسته از قوما ضرورت کمک داره برای علاج تا که علاج از ناشونه. خب از خودگون چی میشنویم که چیز مثلا مسائل داره. سلام علیکم. علیکم سلام. کوکای موشه ما رو بگین که مریضیشم از کی شروع شد یا خودگونشم کی خبر شدن؟ ما خودگون کسته تقریبا کسته این 3 هفته میشه کسته این مریضی شروع شد کسته ما 1 هفته کسته در کوب کسته قد مریضی کار کنم. باز اینجی تاشتم آدم خانه کسته این مریضی ما از پای انداختی بچه های موبالا کد بود بولان کسته از بولان کسته این دوایی گرفتیم امادیم یه دوایی را چه خوردم کسته ای به درد نخورد. باز دوباره کسته مرا بود بولان کسته با ای کسته توی مارای که هیچ دکتر کلام نفت مارای که رفتیم کسته ای مارای کردیم. باز دوباره کسته پیش دکتر کلام رفتیم با ای کسته توی باید ابریشن گنیر به ابریشن چاره نداره. خب نگفته که اپریشن زی چی خرچه داره؟ ابریشن ازی دیگه خدا رو معلومه کسته ایره دمو گب نزده چی کس خرچه مشه چی کس نمشه کسته ایره دمو گب نزده. خب غیر از بولان شما دیگه جای دکتر رفتین نرفتین؟ دیگه جای کسته دکتر کسته نرفتیم کسته دیگه جای کسته آدم غریب کسته زیاد خرچه مشه پراوید بالا کسته آدم غریب است کجا. خب درباره فامیل خب بگین که مابین فامیل شما چند نفر هستن؟ مابین فامیل کسته ما 4 بچه 2 دختر دارم 2 بچه دارم. سر از هسته اینجی کسته دولی کرایی هستیم 1000 کرایه داره. خود من کانکوله کار مون از خود خاطر کانکوله همین مرض در جان مون. خب از این قوما که در او ویدیو تو مونه یا ویدیوشون میگرنه چیز تقاضا دارن؟ ما از قوما کسته تقاضا داریم کسته در ما کسته کمر کمک کنه. ما کستیم غریب هستیم کسته من نمیتونیم کسته ولی ابریشن کنیم کسته اولادهای ما کسته هیچ چیزی خدایی نداریم کسته در قضیه ابریشن کنیم. خب میتی که قوما خودونشم شنیدین اینا 4 اولاد داره اور خود از نا کانکوله کار مکده کارگری کانکوله است اور اینی 3 هفته میشه اینا بیکار شده دیگه. برای فعلا نیازمندی کمک است سری وقت است که باید اینا اپریشن شونه خوب شونه پس که سر فامیل خوبه دیگه. در خانه کرایه میشه کرایه خانهش هم 10000 است. هر بنده خدا هر رقم کمکی که میتونه نمبر بله از ویدیو میچله در و نمبر را شما میتونین قچ رابطه کنین نمبر خود از اینا هسته اور غیر از این بله سر ویدیو که نمبر میچله هم از خودگون هسته شما میتونین قد خودگون از اینا رابطه کنین. هر رقم کمک شما از دست شما که از اینا کنین. ای را خیال نکنین که کمک شما کم یا زیاده هر رقم کمک شما میتونین کنین چون که اینا خانه داره اولاد داره راشن هم میتونین شما کمک کنین پیسه نختم میتونین کمک کنین هر رقمی که شما دادرسی میتونین قد از اینا کمک کنین. امید منم که کسایی که کمک نمیتونه حداقل هم ویدیو را شیر کنین قد دوستای خود رای کنین تا که اگه رقم که اگر دوستایش میتونه کمک کنه اونا قد از اینا رابطه کنه تا که بلده از اینا کمک شونه اور زودترین وقت اینا خوب شونه.